شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار فوق‌العاده جذاب، زیبا و موزاییکی دیگه. قرار هست با هم دیگه امروز این دستگیره‌های دایره شکل که طرح ستاره موزاییکی رو در بر گرفته رو با هم بافت بزنیم که من اون رو توی دو رنگ متفاوت و بسیار زیبا و چشم نواز بافت زدم. قطر این کار برای ما یک دایره 24 سانتی متری شده. یک مقدار اندازش از اندازه دستگیره معمولی بزرگتر هست. میتونید به عنوان زیر بشقابی، زیر گلدونی، رومیزی استفاده کنید. کار فوق‌العاده‌ای هستش. از دو رنگ توی هر کدوم استفاده کردم. قلابم هم قلاب شماره 2.5 بوده و کانوام ویولت. امیدوارم از این آموزش بسیار زیبا هم لذت ببرید. پس لطفاً قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو رو لایک کنید و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی لطفاً اون رو سابسکرایب کن تا از آموزش‌های جدید من جا نمونی. و آموزش‌ها فقط در کانال یوتیوب بارگذاری میشه، پس لطفاً آموزش‌ها رو در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت ابتدا با رنگ سفید میام یک حلقه جادویی میزنم و یک زنجیره. درون این حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه. نخ حلقه رو میکشم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. پایه کوتاه اول لوپ پشتی یک پایه بست میزنم. برای شروع رج دوم یک زنجیره میزنم روی همین پایه که الان بست زدم. لوپ پشتیش 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. پایه بعدی لوپ پشتی 2 پایه کوتاه. پایه بعد لوپ پشتی 2 پایه کوتاه. این الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. در پایان رج دوم من 16 تا پایه کوتاه دارم. به این صورت 16 تا پایه کوتاه که بافته شد دوستان، بست آخر رو ما از این به بعد با رنگی که عوض میشه با اون رنگ میزنیم. روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم میام روی اولین پایه کوتاه لوپ پشتی به این صورت نخ رنگ جدید رو میام وصلش میکنم. این نخ سفید رو خوب میکشم. نخ سفید همینجا میمونه. با رنگ سبز یک زنجیره اینجا میزنم. برای شروع رج سوم همین پایه لوپ پشتی که الان بست زدم میام اینجا. میتونیم اضافه نخ سبز رو هم بیاریم و تمیزکاریش رو انجام بدیم. میام 2 تا پایه کوتاه میبافم. پایه بعدی رو که میخوام ببافم میام توی رج اول روی لوپ جلویی باقی مونده از پایه ها به این صورت. پس پایه بعد میام توی رج اول لوپ جلویی پایه رو میگیرم به این شکل. یک پایه بلند میبافم. روی پایه پشتش رو دوستان رها میکنم. کلا روی پایه بعدی لوپ پشتی 2 پایه کوتاه میبافم. پایه بعد رها میشه. در ازاش میام توی رج اول لوپ جلویی باقی مونده از پایه ها یک پایه بلند. پایه بعدی توی رج 2 پایه کوتاه میبافم. پایه بعدی رها میشه. پایه زیرش توی رج اول لوپ جلویی یک پایه بلند. پایه بعد 2 پایه کوتاه میبافم. ببینید دوستان، این شکل بافتمون هست که این الگو رو 8 مرتبه تکرار میکنیم. ببینید دوستان، من این رج رو تقریبا به پایان رسوندم. در آخر رج روی یک پایه 2 تا پایه کوتاه بافتم. یک پایه باقی میمونه که اون پایه رها میشه. میام توی رج اول پایه زیرش رو میگیرم و یک پایه بلند هم اینجا میبافم. بست آخر رج روی اولین پایه کوتاهی که زدیم بافته میشه. روی لوپ
پشتیش قلاب رو به این صورت وارد میکنم، با نخ رنگ جدید که سفید هست به این صورت یک پایه بست میزنم. این میشه شکل بافتمون در پایان رج سوم. حالا برای شروع رج چهارم با رنگ سفید ادامه میدم. یک زنجیره میزنم روی همین پایه که الان بست زدم. ابتدا یک پایه کوتاه، پایه کوتاه بعدی لوپ پشتی، یک پایه کوتاه. روی پایه بلندی که توی رج قبل بافته شده دو پایه کوتاه یک جا می بافم و افزایش میدم. دو تا کوتاه بعدی هر کدوم یک پایه کوتاه می بافم. روی پایه بلند لوپ پشتی دو پایه کوتاه. البته بافتا همه روی لوپ پشتی هست، یا لوپ جلویی یا لوپ پشتی. دو تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه تک، پایه بلند بعدی جفت می بافیم. خب به این صورت هست شکل بافت که دور تا دور اون رو ادامه میدیم و در پایان رج ما 32 تا پایه کوتاه داریم. به این صورت رج که به پایان رسید، در آخر رج ما اومدیم روی پایه آخر دو تا پایه کوتاه بافتیم و میایم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم لوپ پشتی با رنگ سبز بست میزنیم، یا حالا هر رنگی که دارید و تغییرش میدید. خب برای شروع رج پنجم با رنگ سبز ادامه میدم. ابتدا یک زنجیره میزنم، همونجا توی لوپ پشتی دو تا پایه کوتاه میبافم. پایه بعد لوپ پشتی یک پایه کوتاه و پایه بعدی رها میشه. در ازاش میام دور پایه بلند برجسته که همرنگش هست، برجسته که البته نبود، دور پایه بلندی که همرنگ هست یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه پشت رها میشه. پایه بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد دو پایه کوتاه یک جا میبافم و پایه بعد یک پایه کوتاه. پس یک کوتاه افزایش یک کوتاه. پایه بعدی رها میشه. در ازاش میام دور پایه همرنگ، پایه بلند همرنگ یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. خب کامبام افتاد. پایه بعدی این الگو تکرار میشه. یک کوتاه، پایه بعد افزایش یعنی دو تا کوتاه یک جا. پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد رها میشه. در ازاش میام توی رج همرنگش دور پایه بلند یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. این میشه شکل بافتمون که دور تا دور اون رو کامل میکنم. به این صورت رج که به پایان رسید، ببینید پایه کوتاه ها رو بافتم، پایه آخر رها میشه. در ازاش دور پایه همرنگ، پایه بلند همرنگ یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و میام روی اولین پایه کوتاه لوپ پشتی با رنگ سفید یک پایه بست میزنم. این میشه شکل کارمون در پایان رج چهارم. برای شروع رج پنجم یک زنجیره میزنم با رنگ سفید، همون پایه یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد لوپ پشتی دو پایه کوتاه، پایه بعدی رو رها میکنم. در ازاش میام توی رج همرنگ لوپ جلویی کوتاه زیر یک پایه بلند میبافم. روی پایه بلند برجسته لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه بعد رها میشه. در ازاش توی رج همرنگ لوپ جلویی پایه کوتاه رو میگیرم، یک پایه بلند هم اینجا میبافم. حالا پایه بعد یک پایه کوتاه، پایه بعد دو پایه کوتاه و الگو از ابتدای رج تکرار هست. پایه بعدی رها میشه. در ازاش پایه زیرش توی رج همرنگ یک پایه بلند. روی پایه برجسته لوپ پشتی یک کوتاه، پایه بعد رها، پایه زیرش توی رج همرنگ یک پایه بلند. پایه بعد یک پایه کوتاه، پایه بله ببینید یک پایه رها شد، اشتباه نکنید، یک پایه رها شد. پایه بعدیش یک پایه کوتاه، بعدی دو پایه کوتاه، پایه بعد رها، در ازاش پایه زیرش یک پایه بلند. توی بافتای موزاییکی باید دقت کنید. این
این صورت رج رو که به پایان رسوندم، پایه آخر پایه بلند برجسته است که لوپ پشتی یک پایه کوتاه بافته میشه و روی اولین کوتاه لوپ پشتی میام بست میزنم. بست رو با رنگ سبز میزنم به این صورت. حالا برای شروع رج ششم میام یک زنجیره میزنم، از همین پایه شروع به بافت میکنم، پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 پایه کوتاه که بافتم، دور پایه همرنگش ببینید این پایه کوتاه رها میشه، دور پایه همرنگ که برجسته هست باز هم به صورت برجسته از روی یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی که پایه بلند هست 2 پایه کوتاه میبافم و از پایه بعدی 4 پایه کوتاه. 1 2 3 و 4. دور پایه برجسته همرنگ یک پایه بلند برجسته از رو پایه پشت رها میشه و الگو تکرار هست. پایه بلند بعدی رو 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم. از پایه بعد 4 کوتاه. 1 2 3 و 4. پایه بعدی رها میشه، در ازاش دور پایه برجسته یک بلند برجسته از رو پایه بعدی که پایه بلند هست لوپ پشتی 2 پایه کوتاه 4 و در ادامه 4 پایه کوتاه تک بافته میشه و به این صورت این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. پایه آخر یک پایه بلند برجسته از رو که بافتم. حالا بست آخر رو میام روی اولین پایه کوتاه لوپ پشتی با رنگ سفید میزنم. برای شروع رج هفتم با سفید یک زنجیره همونجا یک پایه کوتاه می بافم. پایه بعدی افزایش میدم، 2 پایه کوتاه یک جا می بافم. بعدی یک پایه کوتاه. حالا پایه بعدش رها میشه، میام تو پایه زیر دور پایه بلند همرنگ یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. پایه برجسته بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه بعدش رها میشه، میام دور پایه بلند همرنگ یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و پایه پشت رها میشه. پایه بعدیش یک پایه کوتاه، پایه بعد 2 پایه کوتاه یک جا، پایه بعد یک پایه کوتاه، پایه بعدی رها میشه، پایه بلند همرنگ زیرش یک پایه بلند برجسته از رو. پایه برجسته بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه پشت رها، دور پایه بلند همرنگ بعدیش یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت. پایه بعدی یک کوتاه، پایه بعد 2 پایه کوتاه، بعدی یک کوتاه، پایه بعد رها، در ازاش پایه زیرش یک بلند برجسته از رو، پایه بعد لوپ پشتی یک کوتاه، بعدی رها، زیرش یک پایه بلند برجسته از رو و به همین صورت ببینید این شکل بافت است. این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنم. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. آخر رج آخرین پایه‌ای که بافتم روی پایه بلند برجسته یک پایه کوتاه بافتم و میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم با رنگ سبز. ادامه میدیم بافت رو با رنگ سبز برای شروع رج هشتم. اینجا یک زنجیره میزنم. دوستان ما میخوایم روی این پایه کوتاه‌های همرنگ بافت بزنیم. این پایه کوتاه پایه اول که الان درش بست زدم رو فعلا زیرش پایه‌ای نمی بافم، میام روی 3 تا پایه بعد پایه های سبز زیرش پایه می بافم. آخری رو توی برگشت میام کامل میکنم. پس پایه بعدی رو رها میکنم، میام توی لوپ جلویی پایه همرنگش توی رج قبل‌تر و یک پایه بلند بافم. پایه های پشت رها میشه. پایه بعدی رها، زیرش توی رج همرنگ 2 پایه بلند یک جا می بافم و خب به این صورت. حالا پایه آخر
میام یک پایه توی همرنگش، یک پایه بلند هم اینجا میبافم. به این شکل من اینجا الان 4 تا پایه بلند دارم. حالا میام روی پایه بلند بعدی که به صورت برجسته بافته شده لوپ پشتی، یک پایه کوتاه، دور پایه بلند همرنگ، پایه برجسته، یک بلند برجسته از روی پایه سفید برجسته بعدی یک پایه کوتاه. باز میرسم به این پایه ها که باید پایه بلند ببافیم. به این صورت که میام روی ابتدا از اولین پایه لوپ جلویی همرنگ 2 تا پایه بلند تک میبافم، 1 و 2. پایه بعد افزایش میدم، 2 پایه بلند، یک جا میبافم. پایه بعد یک پایه بلند و به این ترتیب 5 تا پایه بلند داریم. دونه اولم که گفتم توی برگشت کامل میشه. روی پایه بلند سفید بعدی یک پایه کوتاه، دور پایه برجسته همرنگ یک پایه بلند برجسته از روی پایه سفید بعدی، پایه بلند بعدی یک کوتاه و بافت پایه بلند ها رو من ادامه میدم. دقت کنید پایه جا نمونه. یک پایه بلند بعدی، یک پایه بلند بعدی افزایش، 2 تا پایه بلند یک جا و پایه بعد یک پایه بلند. روی پایه بعدی یک کوتاه، دور پایه برجسته همرنگ یک پایه بلند برجسته از روی پایه برجسته سفید یک کوتاه و به همین صورت این الگو رو دور تا دور ادامه میدم. خب به آخر رشک رسیدم. ببینید دوستان، یک بلند برجسته از رو بافتم. حالا ما اینجا 4 تا پایه بلند داریم دیگه، باید یک پایه بلند دیگه هم ببافیم. پس میام یک پایه، حالا اینجا پیدا میکنیم، شاید یه خورده سخت گرفته بشه. به این صورت یک پایه بلند هم اینجا میبافم که رو هم میشه 5 تا. روی اولین پایه بلندی که بافتم لوپ پشتی بست میزنم، ولی با رنگ سفید. به این شکل. حالا برای شروع رج نهم با رنگ سفید بافت رو ادامه میدم. اینجا یک زنجیره میزنم، همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعدی 2 پایه کوتاه یک جا، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. میام دور پایه بلند برجسته همرنگ یک پایه بلند برجسته از روی پایه برجسته سبز یک پایه کوتاه، دور برجسته همرنگ یک پایه بلند برجسته از میرسیم به پایه بلندها. پایه اولش یک پایه کوتاه، پایه دوم یک پایه کوتاه، پایه سوم رو افزایش میدم، 2 پایه کوتاه یک جا میبافم و 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم و الگو رو تکرار میکنم. دور پایه همرنگ یک پایه بلند برجسته از روی پایه برجسته یک پایه کوتاه، دور پایه همرنگ یک بلند برجسته از به پایه بلندها که رسیدم 2 تا پایه اول هر کدوم یک پایه کوتاه، پایه بعدی 2 پایه کوتاه یک جا می بافم و 2 پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. پایه کوتاه بعد رها، پایه برجسته همرنگش یک بلند برجسته از روی برجسته سبز یک کوتاه، برجسته همرنگ یک بلند برجسته از و به همین صورت بافت رو روی پایه بلندها ادامه میدیم. ببینید دوستان شکل بافتمون هست که کاملش میکنیم. خب دوستان به آخر رج که رسیدم، روی پایه بلند برجسته سبز یک کوتاه رو که بافتم، حالا روی اولین پایه بلند هم لوپ پشتی یک پایه کوتاه میبافم. روی اولین پایه کوتاه لوپ پشتی بست میزنیم که بست با رنگ سبز زده میشه. به این صورت. حالا برای شروع رج دهم با رنگ سبز ادامه میدم. یک زنجیره میزنم. فعلا روی این پایه چیزی نمیبافم. میام از پایه بعد روی پایه بلندها قرار هست توی رج هم رنگش بافت بزنیم.
پس میام روی پای بلند بعدی، کوتاه بعد، پای زیرش توی رج همرنگ لوپ جلویش رو میگیرم و یک پای بلند بعدی، یک پای بلند، پای بعد هم یک پای بلند، یعنی 3 تا. به این صورت پس 3 تا پای بلند سبز که بافتم، پایه بعدی میشه پای کوتاه آخر این قسمت، یک پایه کوتاه، روی پای بلند سفید هم یک پایه کوتاه میبافم. دور پایه برجسته همرنگ میام 2 تا پای بلند برجسته از روی یک جا بافت میزنم. 2 تا پایه سفید میبافم که اولیش روی پای بلند سفید برجسته است، 1 و 2. ادامه میدم 3 تا پایه سبز میبافم، 1 2 و 3. 2 پایه کوتاه بله میبافم، پایه برجسته همرنگ، 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا، 2 پایه کوتاه میبافم و 3 پایه سبز توی لوپ جلویی همرنگ، 1 2 و 3. 2 پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. دور برجسته همرنگ 2 پایه بلند به صورت برجسته از رو، 2 پایه سبز میبافم و ادامه میدم 3 پایه بلند به همین صورت گفته شده الگو رو تکرار میکنم. به این صورت من بافت رو به اتمام رسوندم. در آخر رج روی پای برجسته همرنگ 2 بلند برجسته از رو بافتم. حالا باید 2 تا پایه کوتاه ببافم، پایه بعدی یک کوتاه و پایه بعد ببینید اینجا میفته، لوپ جلویش رو میگیرم، یه لوپش رو در واقع یک پایه کوتاه میبافم، یا اینکه میتونید پشت همین پایه ببافید. آره اینجوری بهتر شد. و روی اولین پایه بلندی که بافتم یک بست میزنم با رنگ سفید به این صورت. حالا برای شروع رج 11 با رنگ سفید ادامه میدم، یک زنجیره میزنم، همین پایه یک پایه کوتاه، پایه بعدی لوپ پشتی 2 پایه کوتاه یک جا، پایه بعدی یک پایه کوتاه. پایه کوتاهی که اینجا داریم توی همرنگ لوپ جلویش یک پایه بلند میبافم، از پایه بعد شروع به بافت پایه کوتاه میکنم، 1 2 3 و 4 و پایه بعدی رها میشه، توی پایه کوتاه لوپ جلویی همرنگ یک پایه بلند میبافم. الگو از ابتدای رج تکرار هست. روی پایه بلندهای سبز اولیش یک پایه کوتاه، بعدی 2 پایه کوتاه یک جا میبافم، پایه بعد یک پایه کوتاه، پایه بعد رها، لوپ جلویی همرنگ روی کوتاهش یک پایه بلند میبافم و از پایه بعد 4 پایه کوتاه، 1 2 3 و 4. پایه بعدی رها، لوپ جلویی پایه همرنگش یک پایه بلند و از اون روی پایه بلندها یک کوتاه، بعدی 2 کوتاه، بعدی یک پایه کوتاه، روی کوتاه همرنگ لوپ جلویی یک پایه بلند و تکرار میکنم 4 پایه کوتاه، 1 2 3 و 4 و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. ببینید دوستان شکل بافت رو با دقت کامل اون رو کامل میکنم. خب دوستان ببینید به آخر رج که رسیدیم 4 پایه کوتاه بافتیم، روی پایه همرنگ کوتاهش یک پایه بلند رو به این صورت میبافیم، روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم حالا
با رنگ سبز یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج 12 با همین رنگ سبز ادامه میدم. یک زنجیره میزنم، همونجا میام یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعد یک پایه کوتاه، روی پایه بعدی رها میشه، میام توی رج همرنگ، ببینید میشه پایه بلند دوم وسطی، لوپ جلویش رو میگیرم و یک پایه بلند هم اینجا میبافم. دوستان عذر میخوام، این پشتش ما پایه رو رها نمی کنیم، میام پایه پشتش یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه کوتاه، یعنی اینجا 3 تا پایه کوتاه بافتم. حالا میرسم به این قسمت، میخوام روی این لوپ جلویی پایه های سبز رنگ هر کدوم یک پایه بلند ببافم. 1 2 3 و 4. روی پایه بلند سفید بعدی یک کوتاه، یعنی 3 تا کوتاه میبافم. 1 2 و 3. پایه بعدی رو میام زیرش لوپ جلویی همرنگش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. پایه پشتش رها نمیشه، میام 3 تا پایه کوتاه هم اینجا میبافم. 1 2 و 3 به این صورت. خب و میام روی این لوپ جلویی پایه های سبز، این پشت سفیدا رها میشه، 4 تا پایه بلند رو بافت میزنم. 1 2 3 و 4. خب 4 تا پایه بلند که بافتم، از پایه بعدی 3 پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3. پایه بعدی میام زیرش روی سبز همرنگ لوپ جلویی یک پایه بلند می بافم، پایه پشتش رها نمیشه، از همون پایه 3 پایه کوتاه بافت میزنم به این صورت و روی 4 تا پایه بعد لوپ جلویی همرنگ هر کدوم یک پایه بلند می بافم و به همین صورت دوستان این الگو دور تا دور کارمون تکرار میشه. 3 تا پایه کوتاه که اولیش روی پایه بلند سفید هست، 3 پایه بعدی میام پایه زیرش توی همرنگ یک پایه بلند، پشتش رها نمیشه، 3 پایه کوتاه و بافت پایه بلند ها رو به این شکل من ادامه میدم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست که با دقت کاملش میکنم. خب ما آخر رج اومدم روی پایه بعدی کوتاه و بافتم، بست زدم روی اولین پایه کوتاهی که داشتیم. خب حالا برای شروع رج 13 با رنگ سفید ادامه میدم. یک زنجیره اینجا میزنم، میام روی این همین پایه کوتاه، منتها کوتاهای زیرش، این 2 تا پایه کوتاهی که با سبز بافتیم، میام روی کوتاه زیرش لوپ جلویش رو میگیریم و هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. اولی شاید 0 باشه به این صورت، یک پایه بلند، بعدیش هم یک پایه بلند، پایه های پشتش رها میشه و روی پایه بلند سبز لوپ پشتی یک پایه کوتاه، 2 تا پایه کوتاه همرنگش لوپ جلویی هر کدوم یک پایه بلند می بافیم. 1 و 2. از روی پایه کوتاه بعدی شروع به بافت پایه کوتاه می کنیم. 1 2 3 4 5 ششمی روی اولین پایه کوتاه بعد از پایه بلند هست و 6. این الگو رو تکرار میکنیم از اول رج. 2 تا پایه بعد رها میشه، بافت زیرش لوپ جلویی همرنگ، 2 تا پایه بلند میبافم، پایه بعدی، پایه برجسته بعدی یک پایه کوتاه، 2 تا پایه کوتاه بعدی، یکی شاید این زیر پنهون بشه، 2 تا پایه بلند می بافم و از پایه کوتاه بعدی شروع به بافت پایه کوتاه می کنم. 6 تا پایه
کوتاه این قسمت من بافت میزنم که آخریش میفته روی اولین پایه کوتاه. به این صورت 2 تا پایه بعد رها میشه، پایه همرنگ زیرش لوپ جلویی رو میگیرم و 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. پایه بعدی لوپ پشتی، 1 پایه کوتاه، 2 تا پایه بعد رها میشه، 2 تا پایه زیرش هر کدوم 1 پایه بلند میبافم و از روی پای کوتاه بعدی میام 6 تا پایه کوتاه رو تکرار میکنم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست که دور تا دور کار این الگو کامل میشه. به آخر رج که رسیدم ببینید دوستان این شکل بافتمون هست. روی اولین پایه بلند اومدم 1 پایه بست زدم. حالا بست رو با رنگ نارنج سبز زدم. برش رو رج 14 1 زنجیره میزنم همینجا، 1 پایه کوتاه، پایه بعدی هم 1 پایه کوتاه، روی بلند همرنگ به صورت برجسته از رو 2 تا پایه بلند یک جا می بافم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه می بافم. میرسم به این 6 تایی ها. اولین پایه ابتدا 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 تا پایه پشتش در واقع رها شد. خب توی رنج میام 2 تا پایه کوتاه میبافم، 2 تا پایه رها میشه، در ازاش پایه های زیرش 2 پایه بلند میبافم. روی 2 تا پایه بلند سفید بعدی هر کدوم 1 پایه کوتاه، دور پایه بلند برجسته همرنگ 2 پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه. روی 6 تایی ها 2 تا پایه اول رها، پایه های زیرش توی رج همرنگ 2 پایه بلند، 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه، 2 پایه رها، 2 تا پایه زیرش توی رج همرنگ 2 پایه بلند. الگو همینطور که ملاحظه میکنید دوستان تکرار هست. 2 تا پایه سفید روی 2 تا پایه سفید هر کدوم 1 کوتاه، 2 تا سبز یعنی بافتم. پایه بعد رها، دور پایه بلند برجسته همرنگ 2 بلند برجسته از رو، 2 پایه کوتاه و میرسم به 6 تایی ها که الگو رو طبق چیزی که گفته شد ببینید این شکل بافتمون هست که این الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم بست زدم با رنگ سفید روی اولین پایه کوتاه. برای شروع رج 15 1 زنجیره میزنم، توی همین پایه 1 پایه کوتاه میبافم. پایه بعدی کوتاه بعدی رها میشه، میام روی پایه بلند زیرش 1 پایه بلند میبافم. توی همرنگ هستیم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه، روی پایه بعدی رها میشه، پایه بلند سفید زیرش توی همرنگ 1 پایه بلند میبافم. پایه بعدی 1 کوتاه، در واقع 3 تا پایه کوتاه میبافم. پس شد 1 2 و 3. پایه بعدی 1 پایه بلند، پایه بعد توی همرنگ هستیم 1 پایه بلند، 2 تا پایه بلند سفید بافتم و از پایه بعدی 3 پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3. سومیش میفته روی اولین کوتاه. به این صورت پایه بعدی رها، پایه زیرش 1 پایه بلند، 2 تا پایه کوتاه روی این برجسته ها می بافم و روی اولین پایش پایه بعدی 1 پایه بلند می بافم. از این 2 تا پایه بلند ها اولین پایه همرنگ 1 پایه بلند بافته شد. از پایه بعدی 3 پایه کوتاه می بافم. ببینید دوستان شکل بافت رو. به این قسمت که رسیدم وسط این باکس این 2 تا پایه 2 پایه بلند
همرنگ می بافم به این صورت و 3 پایه کوتاه تک، 1 2 و 3. پایه بعدی رها روی پایه همرنگ زیرش 1 پایه بلند. روی برجسته ها 2 پایه کوتاه تک می بافم. پایه بعدیش پایه همرنگ زیرش رو می گیرم، 1 پایه بلند می بافم و بافت رو ادامه میدم. 3 پایه کوتاه می بافم. به این قسمت باکس که میرسم بین این 2 تا پایه بلند ها، 2 تا بلند 2 تا بلند اینجا، وسطش 2 تا پایه همرنگ، 2 پایه بلند می بافم به این صورت. دقت داشته باشید این قسمت ها رو و به این صورت الگو تکرار میشه. 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه می بافم. پایه بعدیش توی همرنگ زیرش 1 پایه بلند، روی 2 تا برجسته 2 پایه کوتاه و به همین صورت. دقت کنید این رژ رو که اشتباه نبافید. به این شکل دور تا دور کار تکرار میشه. به آخر رژ که رسیدم 2 پایه کوتاه بافتم و روی اولین پایه کوتاه شروع رژ 1 بست با رنگ سبز میزنم. برای شروع رژ 16 با همین رنگ سبز ادامه میدم. اینجا 1 زنجیره میزنم. این پایه کوتاه رها میشه، میام پایه زیرش توی رژ همرنگ 1 لوپش رو میگیرم و 1 پایه بلند اینجا میبافم. روی پایه بلند بعدی که سفید رنگ هست 1 پایه کوتاه میبافم. روی اولین پایه بلند همرنگ میام 2 تا پایه بلند اینجا میبافم. همرنگ بعدی، پایه بلند همرنگ بعدی 1 پایه بلند میبافم. روی بلند سفید 1 پایه کوتاه، پایه بعد رو رها میکنم، در ازاش میام پایه زیرش که پایه کوتاه سبز بوده 1 پایه بلند میبافم. پایه بعدی هم توی همرنگ 1 پایه بلند میبافم. حالا از پایه بعدی، پایه کوتاه سفید رنگ 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. پایه بعد رها میشه، در ازاش میام پایه زیرش رو میگیرم، 1 پایه بلند میبافم. پایه بعدی هم رها، پایه زیرش 1 پایه بلند، یعنی 2 تا پایه بلند تک بافتم و الگو تکرار میشه دوستان. روی پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه این 2 تا پایه کنار هم، اولین پایش توی همرنگ 2 پایه بلند 1 جا میبافم. از اینجا تکرار دارم میکنم و روی پایه بعدیش 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد رها، پایه زیرش 1 پایه بلند، بعدی توی همرنگ همچنان 1 پایه بلند و روی از پایه بعد 4 پایه کوتاه میبافم به این صورت. پایه بعدیش توی همرنگ 1 پایه بلند میبافم. پایه بعدی 1 پایه بلند، روی پایه بلند 1 پایه کوتاه، پایه همرنگ 2 پایه بلند 1 جا میبافم. بعدیش 1 پایه بلند و به همین صورت این الگو رو تکرارش میکنم. میشه شکل بافتمون که دور تا دور کار این الگو تکرار میشه. من به این صورت بافت رو به اتمام رسوندم. در آخرش بعد از 4 پایه بلندی که بافتم میام روی پایه بعدش 1 پایه بلند میبافم و روی اولین پایه بلند لوپ پشتی با رنگ سفید 1 پایه بست میزنم به این صورت. حالا این شکل بافتمون هست. برای شروع رژ 17 1 زنجیره میزنم و
از همین پایه شروع به بافت پایه بلند میکنم، پایه کوتاه میکنم. میخوام 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه بافتم. ببینید پایه کوتاه 8 روی این پایه بلند دوم قرار میگیره و از پایه بعد توی رج همرنگ 4 پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 و در ادامه از روی پایه بعد شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 9 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 پایه بلند. دقت کنید دوستان، ابتدای رج هم باید 9 تا پایه بلند باشه که حالا توی برگشت یک پایه رو بهش اینجا اضافه میکنم و از پایه بعدی 4 پایه بلند توی همرنگ میبافم. 1 2 3 و 4 به این صورت و ادامه میدم. از پایه بعدی 9 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. ببینید این شکل بافتمون هست. دور تا دور کامل میکنم. خب رج رو که به پایان رسوندیم، 4 تا پایه بلند آخر رج رو بافتیم. روی پایه کوتاه پایه اول هم یعنی روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافیم که ابتدای رج همون 9 تا پایه کوتاه رو داشته باشیم و روی اولین پایه کوتاه میایم با رنگ سبز، دقت کنیم که رنگمون به هم گره نخوره، یک پایه بست میزنیم. به این صورت حالا برای شروع رج 18 با رنگ سبز یک زنجیره میزنم. من میام روی این پایه رو رها میکنم. روی پایه بلند دوم سبز روی این پایه میام، یعنی روی پایه کوتاه بعدی زیرش پایه سبز، لوپ جلویش رو میام اینجا میگیرم و یک پایه بلند میبافم توی همرنگش. پایه بعدی یک پایه بلند همرنگ، پایه بعد یک پایه، در کل من اینجا میام 7 تا پایه بلند میبافم. پس 1 2 3 4 5 6 7 پایه بلند بافتم. پایه بعدی رو میام رها میکنم روش، بله پایه بعدی روش کوتاه میبافم روی رج. یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه کوتاه، یعنی 2 تا کوتاه تک بافتم. پایه بعدی افزایش میدم و 2 پایه کوتاه یک جا میبافم. حالا از پایه بعد 3 تا کوتاه تک میبافم. 1 2 و 3. روی پایه بعدی که زیرش ببینید پایه بلند دوم هست شروع به بافت میکنم. پس پایه بعد رها شد، پایه همرنگ زیرش 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 الگو تکرار هست از اول رج، 6 و 7 تا پایه بلند که بافتم. در ادامه 2 تا پایه کوتاه تک می بافم. 1 و 2 پایه بعد افزایش میدم. 2 پایه کوتاه یک جا می بافم و حالا 3 پایه کوتاه تک می بافم به این شکل.
خب و ادامه میدم. پایه بعد رها میشه، از پایه بعدی توی رج همرنگش میام. بله، پایه بعد رها شد، در ازاش پایه زیرش اومدم پایه بلند بافتم و بافت 7 تا پایه بلند رو به همین صورت تکرار میکنم. دیگه من چون توضیح دادم دوباره نمیگیرم. خب 7 تا پایه بلند رو میبافیم و به پایه کوتاه ها طبق الگو اون رو بافت میزنیم. به آخر رج که رسیدیم 7 تا پایه بلند رو بافتیم، 2 کوتاه تک، 1 افزایش و حالا 3 پایه کوتاه باید ببافیم. 1 2 و 3. در ادامه روی اولین پایه بلندی که بافتیم میایم 1 پایه بست میزنیم به این صورت. حالا برای شروع رج 19 با رنگ سفید ادامه میدم. 1 زنجیره، همینجا 1 پایه کوتاه. پایه بعدی 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه کوتاه، یعنی 3 تا پایه کوتاه بافتم. پایه بعد افزایش میدم، 2 پایه کوتاه، 1 جا میبافم و ادامه میدم. 3 پایه کوتاه تک میبافم. 1 2 و 3. در ادامه 2 تا پایه بلند میبافم توی رج همرنگ. 1 اولیش روی کوتاه هست، 2 و از پایه بعدی 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. پایه بعد رها توی پایه زیرش تو همرنگ 2 تا پایه بلند به این صورت و تکرارش میکنم. حالا از ابتدای رج الگو تکرار میشه. 3 پایه کوتاه تک میبافم، پایه بعد افزایش میدم، یعنی 2 تا پایه کوتاه 1 جا میبافم و 3 پایه کوتاه تک تکرار میکنم. در ادامه پایه بعد رها، پایه زیرش که کوتاه سفید هست، 2 تا پایه بلند تک میبافم و از پایه بعد 2 تا پایه پشت رها هست، 3 پایه کوتاه. 1 2 و 3. پایه بعد رها، پایه زیرش تو رج همرنگ، 2 پایه کوتاه تک و از ابتدای رج بافت پایه کوتاه ها رو به این صورت تکرار میکنم. این الگوی بافتمون هست که کاملش میکنیم. برای شروع رج 20 بعد از بست آخر که زدیم با رنگ سبز 1 زنجیره میزنیم و همینجا 1 پایه کوتاه میبافم. حالا 2 تا پایه بعد رها میشه، در ازاش میام توی رج همرنگ 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. پایه بعدی همون پایه‌ای هست که ما توی رج قبل افزایش داده بودیم، پس همین پایه رو هم 2 تا پایه بلند 1 جا میبافیم و باز افزایش میدیم به این صورت. در ادامه 2 پایه بعد رها، 2 پایه بلند تک میبافیم به این صورت. خب و از پایه بعدی حالا که پایه کوتاه هست 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4 و حالا بعد پایه بعدیش رو میام جفت میبافم. 2 تا پایه کوتاه 1 جا میبافم و از پایه بعد باز 4 تا پایه کوتاه تک. 1 2 3 و 4. پس به این صورت شد 4 تا پایه کوتاه تک، 1 افزایش، 4 پایه کوتاه تک و دوباره از پایه بعد این تکرار از اول رج هست. پایه بعدی رها میشه، میام پایه بلند زیرش که میشه دومین پایه بلند توی رج همرنگ، میام 2 تا پایه بلند تک میبافم، پایه بعدی رو افزایش میدم، 2 پایه بلند
یک جا می بافم و ادامه میدم. 2 پایه بلند دیگه به صورت تک، یعنی این قسمت من 6 تا پایه بلند بافتم. خب و ادامه میدم. از پایه بعد 4 پایه کوتاه می بافم و پایه بعد رو میام افزایش میدم. 2 پایه کوتاه یک جا می بافم. باز 4 پایه کوتاه تک می بافم و در ادامه بافت پایه بلندها رو طبق چیزی که گفت میام تکرارش میکنم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست که اون رو کامل میکنم. خب به این صورت رج رو به پایان رسوندم. ببینید دوستان آخر رج ما باید 4 تا پایه کوتاه می بافتیم دیگه. 3 کوتاه بافتم، ابتدای بافتم 1 کوتاه داشتم، پس میام بست میزنم روی همین اولین پایه کوتاه شروع رج با رنگ سفید. حالا بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج 21 یک زنجیره میزنم. همین پایه کوتاه رو رها میکنم، میام زیرش توی رج همرنگ یک پایه بلند میبافم. لوپ جلویی یک پایه بلند. خب و در ادامه از پایه بعدی 6 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 تا پایه بلند داشتیم که روشون هر کدوم یک پایه کوتاه بافته شد. حالا توی رج همرنگ پایه رها میشه، میام پایه همرنگش 2 پایه بلند میبافم به این صورت و از پایه بعدی که پایه بلند دوم هست توی رج میام 5 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه که بافتم پایه بعدی رو میام افزایش میدم به این صورت. حالا روی پایه بعدی رها میشه، میام توی رج همرنگ که پایه بلند دوم هست توی سفیدها 1 پایه بلند میبافم. پایه بعدیشم که روی کوتاه هست 1 پایه بلند میبافم و از روی اولی پایه بلند 6 پایه کوتاه رو بافت میزنم و الگو رو دیگه از ابتدای رج دوستان تکرارش میکنم. 6 تا پایه کوتاه میبافم، پایه بعد رها، توی رج همرنگ 2 پایه بلند میبافم، از پایه بعد 5 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 تا کوتاه. پایه بعد رو افزایش میدم. پایه بعد رها میشه، تو پایه زیرش 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه بلند و روی 6 تایی‌ها هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. به این صورت ادامه میدم بافت رو. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند و به همین ترتیب دیگه ادامه نمیدم، خیلی طولانی میشه. البته کارمون قشنگ تکرار شده دوبار به این صورت است. این الگو رو ادامه میدم. خب رج رو که به پایان رسوندیم، پایه کوتاه ها رو بافتیم. حالا باید ابتدای رج ما 1 پایه بلند رو بافتیم، باید 1 پایه بلند دیگه ببافیم. پس پایه بعد رها میشه، روی پایه بعدی میخوام پایه بلند ببافم، ولی چون این 2 تا پایه بلند خیلی فاصله به هم میگیره من به این صورت میام نخ کنار سفید رو هم میگیرم و بعد 1 پایه بلند میبافم و میام روی اولین پایه بلند با رنگ سبز 1 پایه بست میزنم به این صورت. حالا برای شروع رج 22 با همین رنگ سبز ادامه میدم. 1 زنجیره میزنم همینجا، 1 پایه کوتاه میبافم، پایه بعدی هم 1 پایه کوتاه، پس 2 تا کوتاه بافتم. از پایه بعد رها میشه، میام توی رج همرنگ 4 پایه بلند میبافم. 1 2
عذر میخوام، ادامه میدم. 3 و 4. از پایه بعدی 6 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. پایه بعدی افزایش میدم، 2 پایه کوتاه یک جا میبافم و دوباره 6 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 و 6. تکرار میکنم از پایه بعدی توی رج همرنگ 4 پایه بلند. الگو دیگه تکرار هست دوستان. 2 3 و 4. ببینید درست از اینجا دارم تکرار میکنم و بعد در ادامه میام 6 تا پایه کوتاه میبافم از پایه بعد. 1 2 3 4 5 و 6 پایه کوتاه بعدی افزایش میدیم و باز 6 پایه کوتاه دیگه تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 و 6. ششمی رو که بافتیم از پایه بعدش میایم توی رج همرنگ 4 پایه بلند رو تکرارش میکنیم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم. خب این شکل بافتمون هست. ستاره کار گوشه هاش داره کامل میشه و به همین ترتیب ادامه میدم. خب برای شروع رج 23 با رنگ سفید بافت رو ادامه میدیم. یک زنجیره میزنیم. همین پایه بلند، پایه کوتاه سبز رو من رها میکنم، میام توی بافت زیرش، توی رج همرنگش لوپ جلویی این پایه بلند رو میگیرم و یک پایه بلند میبافم. پایه کوتاه بعدی باز هم توی رج همرنگ یک پایه بلند میبافم، یعنی 2 تا پایه بلند اینجا بافتم. پایه بعدی میام یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعد رو افزایش میدم، 2 پایه کوتاه یک جا و در ادامه 2 پایه کوتاه تک میبافم. ادامه میدم از روی پایه بعدی توی رج همرنگ پایه های سبز رها، 2 پایه بلند میبافم، 2 پایه بعد 2 کوتاه تک. حالا اینجا استثناءً من این پایه رو که الان بافتم میخوام پایه بلند ببافم، دیگه رو پایه بعد نمیرم. همین پایه کوتاه دومی رو که الان بافتم میام توی زیرش، توی رج همرنگش لوپ جلویی رو پایه کوتاه رو میگیرم و یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و حالا دیگه روال عادی بافت رو داریم. پایه بعد رها، توی رج همرنگ یک پایه بلند، پایه پشتش رها هست، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعدی رها میشه، پایه زیرش یک پایه بلند، پایه بعدیش یک پایه کوتاه، پایه بعد رها، پایه زیرش یک پایه بلند میبافم. یعنی 4 تا پایه بلند دارم اینجا به غیر از این قسمت. خب و حالا این پایه بلند آخر رو که بافتم، حالا اینجا این پایه بلند آخر رو که بافتم پایه پشتش رو رها نمی کنم، میام از روی پایه پشتش یک پایه کوتاه می بافم، پایه بعدیش هم یک پایه کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه بافتم و الگو رو تکرار می کنم. پایه بعدی رها میشه، پایه زیرش یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند. ببینید شکل بافت رو و این الگو رو از ابتدای رج میام تکرارش میکنم. اینجا 2 تا پایه بلند بافتم،
بعد 2 تا کوتاه، یک بلند یک کوتاه رو 4 بار تکرار کردم و در ادامه بعد از پای بلند چهارم 2 تا پای کوتاه بافتم که یک پای کوتاه پشت همین پای بلند افتاد و پایه رها نشد. 2 تا پای بلند تک رو بافتم. حالا پایه بعدیش رو میام یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعد رو افزایش میدم و الگو رو از ابتدای رشت تکرار میکنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، 2 پایه بلند میبافم توی رج همرنگ، 2 پایه کوتاه تک. حالا استثناءً باز دوباره مثل چیزی که اینجا بافتیم، همین پایه کوتاه تکی رو که بافتم میام پایه زیرش توی رج همرنگش هم یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی رها میشه، روی پایه بعد یک کوتاه، پایه بعد رها، پایه زیرش یک پایه بلند، بعدی یک پایه کوتاه، بعدی رها، پایه زیرش یک پایه بلند، بعدی یک پایه کوتاه، بعدی رها، پایه زیرش یک پایه بلند میبافم. اینجا الان پایه بلند چهارم رو که بافتم، پس پایه پشتش رها نمیشه، میام همون پایه یک کوتاه، پایه بعد هم یک پایه کوتاه و 2 تا پایه بعد رها، در ازاش 2 پایه بلند میبافم. پایه بعدی روی پای بلند ها هستیم، یک کوتاه، بعدی افزایش، 2 کوتاه تک و به همین روش این الگو رو ادامه میدم. ببینید شکل بافت رو دقت کنید که یک کوتاه یک بلند ها رو اشتباه نبافید. ببینید به این صورت و دور تا دور اون رو ادامه میدم. خب به آخر رشت که رسیدم 2 تا پای کوتاه بافتم و بس زدم روی اولین پای بلند. حالا اینجا ما دیگه نخ سفیدمون رو میتونیم کاتش کنیم. برای شروع رج 24 با رنگ سبز ادامه میدم بافتم رو، یک زنجیره میزنم، از همینجا شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 و 4 پایه کوتاه بافتم. از پایه بعدی رها میشه، پایه همرنگ زیرش 2 پایه بلند میبافم. پایه پشت پایه بلند دوم این پایه رها نمیشه، میام از همین پایه ادامه میدم بافت رو و پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4 پایه کوتاه هم اینجا بافت زدم. حالا میام این قسمت توی باکسی که اینجا دارم 2 تا پایه بلند توی همرنگ میبافم. خب عذر میخوام، به این صورت، به این شکل و پایه بعدی روی پایه بلند یک پایه کوتاه، در باکس بعدی یک پایه بلند و ادامه میدم این رو، یک کوتاه یک بلند، بعدی یک پایه بلند، بعدی یک کوتاه، پایه بعد رو اینو دیگه حالا اینجا بتونم کاتش کنم. خب پایه بعدیش توی همرنگ یک پایه بلند، بعدی یک پایه کوتاه. خب شکل بافت به این صورت شد. بعد از این حالا اینجا توی فضای آخر این قسمت 2 تا پایه بلند می بافم توی باکس آخر این قسمت، مثل ابتداش که 2 تا پایه بلند بافته بودم و از روی پایه بعد شروع می کنم 4 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 و 4. تکرار از اول رج هست دوستان. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه
بلند میبافم توی همرنگ. پایه دوم پشتش پایش رو یک پایه بس برای اولی رها میشه، پایه دوم رها نمیکنم. از روی همین پایه 4 پایه کوتاه میبافم تا میرسم به باکس بعدی، دسته بعد. اینجا 2 تا پایه بلند توی همرنگ میبافم و این الگو تکرار هست دوستان. روی پایه بلند 1 کوتاه، در باکس بعدی توی همرنگ 1 بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند و ادامه میدم. 1 پایه کوتاه، بعدیش 1 پایه بلند، 1 کوتاه، باکس آخر 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم و از روی پایه بعدی 4 پایه کوتاه میبافم. ادامه میدم 2 پایه بلند، 4 پایه کوتاه و به همین صورت. خب این شکل بافتمون هست که به این ترتیب اون رو کامل میکنیم. رج رو که به آخر رسوندیم، 2 تا پایه بلند آخر رو بافتیم و روی اولین پایه کوتاه میایم 1 پایه بست میزنیم. میتونیم گندمی رو کامل بگیریم به این صورت. رج بعدی که میشه رج 25 میخوایم دورگیری کنیم بافتمون رو. 1 زنجیره اینجا میزنیم و میایم روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بست میزنیم. بست ها رو خیلی سفت نبافید تا کار جمع نشه. به این صورت روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بست میبافیم و به این صورت این رج رو به پایان میرسونیم. خب به این شکل دور تا دور بافت این الگو رو کامل میکنیم. رج رو که به پایان رسوندیم، نخ رو میایم کاتش میکنیم و از درون این حلقه در میاریم، آزاد میکنیم در واقع نخ رو. روی اولین پایه بستی که بافته بودیم میایم تمیزکاری بافت رو انجام میدید. میتونید با سوزن همین کار رو انجام بدید که خیلی راحت تر هست. دوباره نخ رو برمیگردونیم پشت بافت. میتونید دوستان با سوزن این کار رو همونطور که گفتم انجام بدید که خیلی راحت تر انجام میشه. به این صورت اضافه نخ رو هم میپیچونیم پشت بافت و در واقع کار رو پنهونش بریم. اگه احساس کردید که احتیاج هست که اتو بزنید کارتون رو، میتونید این کار رو انجام بدید. یک اتوی خیلی سبک بهش بدید یا یه جسم سنگینی روش بذارید تا ایستایی کار بهتر وایسه. خب دوستان، این هم از پایان آموزش موزاییکی بسیار زیبا. امیدوارم از این آموزش زیبا لذت برده باشید.